با عرض سلام خدمت شما عزیزان، دکتر شبگرد هستم، روان-درمانگر فردی و زوجی. چیزی رو که تو این جلسه میخوام براتون توضیح بدم در مورد موضوع و مسئله بسیار مهمیه که در این سالهای اخیر من خیلی توجهمو جلب کرد که تو جامعه ما شیوع پیدا کرده، اونم بی‌اعتمادیه. بی‌اعتمادی توی جامعه ما یک روند رو طی کرد. روندی رو که طی کرد از سیستم سازمانی و ساختارهای ما شروع شد تا توی جامعه به افراد و فردهایی رسید که اونا اومدن مسائل و مشکلات رو به شیوه‌های نامطلوب حل کردن. یعنی بی‌مسئولیتی‌های سازمانی و فردی باعث شد که افراد نتونن به شکل و شیوه درستی مشکلاتشون رو حل کنن و این باعث بی‌اعتمادی و افزایش اون تو جامعه شد. اگر در مشکلات جامعه ما ساختارهای آموزشی سالمی حرکت میکرد که همین الان هم میتونیم با چند سال آموزش و سیستم سازی سالم در آموزش پرورش، دانشگاه‌ها و ساختارهای بهزیستی، شهرداری‌ها، جاهایی که خیلی وقتا ما دیدیم مردم میتونن استفاده بکنن، به شکل‌های مختلف جمعی میان و حتی دوره‌های بسیار مطلوبی رو خود من خیلی وقتا در شهرداری‌ها و جاهای مختلفی مثل بهزیستی اجرا کردیم برای مردم که اینا از طرف سازمان‌ها به شکل رایگان انجام میشه. این کمک میکنه به افراد که یاد بگیرن با مسائلشون به شکل سالمی برخورد کنن. درسته بعضی از افراد دچار مشکل و کشکاری اجتماعی میشن، ولی نباید این کشکاری ها به شکل شرطی شده در افراد گسترش پیدا کنه. در خود افراد هم ما میتونیم از سیستم های روان درمانی استفاده بکنیم و کمک بکنیم بهشون که بخوان این بی‌اعتمادی رو به افراد دیگری که در دور و برشون هست، حالا افراد نزدیکشونه، دوستانشونه، خانوادهشونه، به شکل شرطی اونا رو انتقال ندن. یکی از تکنیک‌های فوق‌العاده خوب توی این سیستم ساختار طرحواره درمانیه که خود من خیلی سالها کار کردم با افراد و خیلی جواب خوبی میده. ما یک کتاب خیلی قشنگی از دکتر یانگ داریم به ترجمه دکتر حمیدپور به نام زندگی خود را دوباره بیافرینید. انشالله اگه فرصت شد در جلسات بعد راجع به صحبت میکنیم که یکی از طرحواره‌های بسیار مهمی که در این موضوع و در این روش درمان ما روی افراد کار میکنیم طرحواره بی‌اعتمادیه و از طریق این طرحواره کمک میکنیم که افراد بتونن روش‌های شناختی و هیجانی ذهنشون رو کمک بکنیم تغییر بکنه که بتونن رفتارهای سالم‌تری رو در جامعه داشته باشن. در رابطه با روان درمانی ها کاری که ما انجام میدیم روی افراد اینه که توی جلسات مختلف اول چند جلسه ارزیابی رو انجام میدیم، ببینیم این افراد اصلا کجاها در تاریخچه زندگیشون دچار بی‌اعتمادی شدن، چه اتفاقاتی افتاده، مثالهای مختلفی رو که براشون پیش اومده و باعث احساس منفی بی‌اعتمادی شده رو پیدا میکنیم. بعد در مورد تاریخچه زندگی اقوامشون کمی سوال میکنیم، در مورد مشکلات بیماری‌های قبلی سوال میکنیم و افکاری که در ذهنشون ایجاد شده به شکل منفی و احساساتی رو که شکل داده و ناراحت کننده است براشون. وقتی که این ارزیابی رو توی 2-3 جلسه انجام دادیم، بعد شروع میکنیم به ربط دادن این افکار منفی به ساختارهای ارتباطی و روابطی که در زندگی دارن. اینا در زندگی خودشون به شکل منفی این مسائل رو ادامه میدن. اتفاق میفته این مسئله که نمیتونن به شکل سالم با اطرافیانشون برخورد کنن. من یه مثال ساده میتونم براتون بزنم. دیدیم که خیلی وقتا یه مثالی در عام استفاده میشه، میگیم مارگزیده از ریسمان سیاه و سفید میترسه. در جریان‌های طرحواره ساز وقتی که ما یه اتفاق شرطی ما رو به شدت میترسونه و نگران میکنه، این اتفاق باعث میشه که شما از هر راه اندازی که شبیه اون اتفاق باشه فرار کنید. مثلا اگر در یک جایی رفتن افراد و یک موضوعی براشون پیش میاد که اون موضوع یک تاریخچه آسیبزا براشون در زمینه بی‌اعتمادی ایجاد میکنه، این افراد به محض اینکه در افراد نزدیک خودشون، دوستان خودشون، خانواده یه چیزی شبیه اون رو میشنون یا میبینن که اون افراد انجام دادن، به شدت گارد میشن و شروع میکنن به افکار منفی که در سیستم‌های طرحواره ساخته شده و این ترس باعث میشه که رفتارهای نامطلوب و اشتباهی رو از خودشون نشون بدن.
ما توی روش‌های درمان کمک می‌کنیم که روش‌های ناسالم، افکار ناسالم جایگزین بشه با رفتار سالم. یعنی اینکه میایم شناخت‌های منفی فرد رو که در اون ساختار آسیبزا شکل گرفته در میاریم، یک بازسازی هیجانی براش انجام میدیم، کمک میکنیم که اون تروما تا اندازه زیادی بخواد آسیبش کمرنگ بشه و از بار هیجانیش کم بشه تا بتونه به شناخت‌های منفی خودش فرد دسترسی پیدا بکنه. چون هیجان‌های منفی دسترسی افراد رو به سیستم‌های شناختی سالم میبنده و نمیذاره که درست فکر بکنه. وقتی که این اتفاق میفته افراد میتونن رفتارهای سالمتری رو از خودشون نشون بدن. اون وقت درسته که ممکنه ترس ما در ساختار راه اندازها بالا میاد ولی رفتار اشتباه رو دیگه تکرار نمی‌کنه. اگر قرار باشه جامعه سالمی داشته باشیم، هر فردی باید تلاش بکنه تا مشکلاتی رو که در طول سالها در تاریخچه‌های زندگی افراد ساخته شده رو اصلاح کنه. ساختن افراد کمک میکنه که جامعه سالمتری داشته باشیم. ممنون از توجهتون. خدا نگهدار.